HTML در واقع به همین سادگی میتونه متنا و حالا تصویران جلوتر میگه اون چیزی که هست رو بخش بندی کنی و در واقع تبدیل به صفحات سایت واسه ما بکنه. الان این بخشاشو میام با هم توضیح. اون مربعایی که بود، مستطیلی بود که داشتیم توی قسمت قبلی فریم میکشیدیم، باکس میکشیدیم، در واقع هر کدوم از اون باکس ها قسمت های از HTML هن که الان میبینیم چجوری کار میکنه. کد HTML چند تا بخش کلی داره که حالا شما هر چقدر اینجا اسپیس و اینتر بزنی هیچ تأثیری نداره. اولین قسمتش بذاریم از فونت ها بزرگتر کنم. اولین قسمتش داک تایپه، یعنی به کروم میاد یا حالا بروزر میگه این فایلی که داری بازی می‌کنی فایل HTML. بعد با تگ به این قسمت میگیم تگ HTML در واقع باز میشه. یعنی چی؟ این مثل پرانتز و کروشه میمونه، هر چیزی رو در واقع باز میکنیم بعد از اون سمت هم ببندیم. در واقع این میشه تگ باز که حالا بین دو تا علامت بزرگتر کوچیک‌تره و وقتی که اسلش میذاریم بهش میگیم تگ بسته. یعنی ما همینجور که اینجا باز کردیم اینجا هم بستیم. من حالا یه فرو رفتگی میام ایجاد میکنم با تب که این قابل تشخیص باشه. این جزئی از کاری که برای تمیزی کد ما انجام میده. الان همه اینها جزئی از اینن. در واقع تگ HTML پرنت یا پدر یا والد این تگای دیگه است. حالا همین تگ رو میگیم میگیم به نام خدا HTML. حالا چه بخش‌هایی رو توش خواهیم داشت. یکی از مهمترین بخش‌ها بخش هده. تو بخش هد حالا مثل سر یه آدم می‌بینی اطلاعات خیلی کلی و مثل شماره شناسنامه یه سری در واقع هویت و اطلاعات جانبی داده میشه. این در واقع برای انسان خیلی قابل مشاهده نیست مگر این بخش تگ تایتلش که شما هر چی اینجا بزنی در واقع این قسمت توی کروم پیج تایتل می‌بینیدش. الان اینجا بزنیم پیج تایتل پیج مثلا بزنیم پیج ایکس تایتل، من این سیوش کنم. تایتل بالای تبمون در واقع چی میشه؟ عوض میشه. چیزی که خیلی برام مهمه قسمت بادیه. هر چیزی که تو قسمت بادیه در واقع اینجا واسه ما رندر میشه و قابل نمایشه. این قسمت هد بیشتر برای موتورهای جستجوگر و سیستم‌های آنالایزر، حالا بعدا میرسیم جلوتر بهش، برای اطلاعات جانبی خیلی یا مثلا رفرنس دادن به صفحات دیگه خیلی استفاده میشه و خیلی برای بخش مشاهده آدما نیست. الان اینجا داخل بادی ما حالا یه تگ ها داریم که باز این تگ ها رو من میام به تفکیک بهتون توضیح میدم که هر کدوم این تگ ها چیکار میکنن. الان اینجا خیلی ساده میبینیم یه تگ H1 داریم که اینجا باز شده اینجا بسته شده و اینم محتویات داخلش. من میام اینجا مثلا اسم خودم میزنم، سیوش میکنم، اینجا رفرش و میبینیم که دقیقا این تغییرات اعمال شده. ولی اگه نگاه بین این متن و این متن علاوه سایز اندازه قیافه تفاوتی وجود داره. تفاوتش چیه؟ اینه که توی تگ متفاوتیه. یعنی اگه من اینم بیام اچوان کنم علاوه استایل و قیافه میشه همین. و اگه من بیام از این مثلا کپی بگیرم چند تا سیوش کنم باز میبینم که اینجا در واقع چی میشه؟ به ازای هر پاراگراف یه دونه باکس اینجا واسه من چیکار میکنه؟ ایجاد میکنه. حالا هر سایتی که تو کروم میبینم قابلیت آنالیزش رو در واقع و تغییرش رو توی قسمت خودم دارم. یعنی من اگه بیام اینجا روی کرومم کلیک راست و اینسپکت رو بزنم، کروم خیلی امکانات داره. من فعلا الان فقط میخوام تب elements و اینسپکت element رو در واقع بهتون یاد بدم. اگه نگاه کنید من اینسپکت رو زدم میاد کروم چیکار میکنه؟ کدش رو واسه من میاره قابل نمایش میکنه. این رو صفحه رو بزرگتر کنم. خب در واقع همین کدی که من اینجا به عنوان برنامه‌نویس تو فایلم زده بودم اون وقتی دارم به عنوان یوزر میام سایتام میبینم کروم مثلا قابل تفکیکش میکنه. اگرم مساوم ببرم رو هر قسمتش میبینید از کل به جز شروع میکنه مثلا هایلایت کردن. میبینید هر سکشن واسه من باکس ها رو میاد میکشه. خیلی شبیه همون مستطیلی نیست که کشیدید الان. و این یه محیطی رو به من میده که آزمایش من میتونم اینجا بیام تغییرش بدم و وقتی میام اینو دو میذارم این شکلی میشه. این واقعا یه نمایش به من پریویو و این تغییری توی
مثلا سایت اصلی نمیده، به من این رفرشو بزنم میره از این فایل میخونه. و حالا اگه همینو من بیام تو سایت مثلا دیجیکالا و بیام اینسپکتشو بگیرم، میبینید که دقیقا باز دوره همین بخشایی که با هم مستطیل کشیدیم هست. یکم اینجا چیزای پیچیده تر میبینید. اصلا نترسید و پنیک نکنید، اینا هیچ چیز پیچیده ای ندارن. یعنی همونطور که با هم مستطیلا رو کشیدیم و با هم تفکیک کردیم، بعد از یکی دو جلسه همین رو خودتون هم میتونید در واقع بخش بندیاشو بزنید و کد نویسی کنید و حداقل تشخیصش بدید. و مثلا اینجا باز میتونید تفکیک کنید و بخش جزئیشو میتونید ببینید. میبینید هم دقیقا به همون باکسایی که با هم کشیدیم داریم میرسیم. و الی آخر. الان نمیخوایم خیلی وارد جزئیاتش بشیم، ولی جزء تمریناتون هست که وقتی خواستید فریم بکشید میتونید با اینا در واقع تغییر بدید. من بیام اینو تغییر بدم، سایت دیجیکالا تغییر براش میکنه؟ نه. به من من رفرشو بزنم چه اتفاقی میفته؟ همه چی برمیگرده تا اول. این فقط برای خودمه، من به عنوان یه فرانت اند دیولپر یا به عنوان یوزر میخوام ببینم یه بخشی رو تغییر بدم چه اتفاقی میفته. حالا این نکته قابل توجه بهتون میگم، با همین اینسپکت 4-5 تا سایت رو در واقع تونستم دور بزنم یا هک بکنم، به این جمله سایت مایکروسافت. و هکی نبوده که بگم کل سایت رو زدم مثلا ترکوندم یا هر چیزی، نه، یه سری قسمت رو تحریم بودیم، ایران رو نمیذاشتم مثلا ثبت نام بکنه و خب ما با همین اینسپکت تونستیم یه تغییرات تو سایت ایجاد کنیم و پروسه رو دور زدیم، تونستیم مثلا سایت مایکروسافت یه بخشش ثبت نام بکنیم که حالا میرین جلوتر کم کم اونا رو بهتون یاد میدم. یا حتی مثلا یه ربات‌های معامله‌گر یا ربات‌های بورسی که ما زدیم، با همین کروم شما خیلی کارا رو میتونید انجام بدید که باز تو جلسه بعد تبای بعدیش که بهتون یاد بدم قشنگ به این مهارت میرسید که میتونید خیلی تعاملا رو با خیلی از سایت‌ها انجام بدید. اصلا نگرانش نباشید. این از اون سایت نمونم و میبینید دقیقاً عیناً همین کدی که اینجا داریم و اینسپکت داره برای ما چیکار میکنه نشون میده. مثلا اینکه تگایی خیلی باهاش سر و کار دارید، همین تگای H1 که حالا شما میتونید تا H6 هم باهاش برید جلو. من اینجا دارم تب میزنم در واقع، بعد H6 هم میارم. هرچی عدده بره بالاتر کوچیکتر میشه و اهمیتش میاد پایینتر و برای سرچ انجین ها هم این قابل تحلیله. یعنی چی؟ یعنی مثلا اگه شما عنوان مقالتون رو اینو بنویسید، متنی که داخل H1 رو میان به عنوان نتیجه سرچ سریع‌تر نشون میدن و شما حالا بعداً به SEO هم میرسید. SEO چیه؟ Search Engine Optimization. یکی از کارهایی که در آینده حالا خودش تخصصه، ولی شما به عنوان برنامه‌نویس فرانت اند میتونید یکم در این مطالعه بکنید که سایت هایی رو بعداً بزنید که برای ربات های مثلا سرچ انجینی مثل گوگل سرچ انجینه، موتور جستجوگر، سایت ها جوری طراحی کنید که توی اون سایت ها بهتر و سریعتر شناخته بشه. بهتر و سریعتر شناخته بشه، فردا مثلا میزنن خرید آیفون 14، سایت شما بالاترین رتبه میاد. بالاترین رتبه بیاد، مشتری بیشتر، بازدید بیشتر، فروش بیشتر و سود مالی بیشتر برای شما و مجموعه که دارید باش کار میکنید ایجاد میشه و اونم حالا SEO رو هم میتونید یکم سرچ کنید و بازم براتون که بیشتر میتونم بشکافم، ولی در همین حد که بدین SEO چیه، Search Engine Optimization و این تگا اونجا میتونه کمکتون بکنه. و همونطور که میبینید این تگا اولش بزرگن به ترتیب حالا 1 2 3 و تا 6 این اهمیت و سایزشون کوچیک‌تر میشن. ما الان اگه نگاه کنید سایتمون خیلی زیبایی و استایل خاصی نداره، ولی فقط داریم المان هامون رو میچینیم، در واقع همون ستونه ساختمونه. یعنی خیلی نگران در واقع زشتی و زیباییش نباشید و با همین پاراگراف و در اچ میتونید کلی سایت مقاله و متن و محتوا داشته باشید. چیزی که
باز مثلا میتونیم استفاده داشته باشیم مثلا لینک. مثلا اگه روی این کلیک بکنی میره یه قسمت دیگه، یا مثلا من بزنم تو شگفت انگیزها رفت توی قسمت دیگه. به این تگا، حالا تگای A یا لینک میگن در واقع، مثلا اینو میزنم میره توی صفحه دیگه. چجوری این اتفاق میفته؟ با در واقع تگ A. الان اینجا بساطه یه تگ میارم. تگ A چیه؟ حالا این شکلی باز میشه، یه متنی داخلشه و اینجوری هم بسته میشه. این href در واقع رفرنسشه، یعنی اگه روی این کلیک کرد کجا بره. من میام اینجا و اگه روی این کلیک کنم میره سایت دایرکتری اسکولز که یکی از رفرنس جهانی آموزش برنامه‌نویسیه. مثلا میام که اگه اینو زد بیا برو توی Incredible Offers دیجیکال، اینم یه لینک دیگه. بعد اینکه لینک ها رو چجوری هم بسازیم تو سایت خودمون میایم بهش میپردازیم. الان روش کلیک کردم اومد توی این بخش، کاملا مسیرش رو عوض کرد. حالا اینجا میگه متن this is link، میگیم this link move you to another website. سیوش میکنیم، رفرش. این متن عوض شد، رو کلش که من کلیک کنم میره اینجا و این تگیه که در واقع ما کمک میکنه از این صفحه بریم تو صفحه بعدی پیجمون، از اون صفحه بریم صفحات مختلف و اینجاست که سایتمون شاخ و برگ پیدا میکنه. خب یه چیز دیگه که توی سایت میبینید، میخوام بگم توی این سایت فقط و فقط متن و عکسه. اگه متن و عکس رو از این سایت حذف کنیم چی میمونه؟ تقریبا میتونیم بگیم که هیچیه، یه سری مربع مستطیلی که خط دارن، همین. و خب ما متن و حالا انواع اقسامش رو دیدیم و بعدا تو CSS به این میرسیم فونت و سایز و اینا رو با چه جزئیاتی عوض کنیم. الان بهش نمیپردازیم. و لینک هم با هم یاد گرفتیم. و چیزی که خیلی الان مهمه، ما میخوایم عکسی، ویدئویی، آهنگی چیزی بذاریم و عکس رو باید چجوری بذاریم. عکس این شکلیه. اول از همه میام یه دونه ایمیج، در واقع IMG مخفف ایمیج و یه بحث SRC داریم که سورسشه، یعنی این شکلی می نویسیم و ایمیج رو در واقع بحث باز و بسته کردنش همینه. لازم نیست که مثل در واقع تگ A یا تگ P بیاد ببندینش. فقط این نکته‌ای داره، باید عکستون درست آدرس دهی بشه. یعنی چی؟ من یه عکس میام چیکار میکنم؟ save image as desktop، اسمش هم عوض میکنم my picture. بعد اگه دقت کنید این از لحاظ فضای فولدری کنار فایل چیه؟ HTML منه. میام اینجا میگم که my picture، حالا این اتوماتیک واسه من میاردش، میام میذارمش اینجا، سیوش میکنم، میام اینجا و میبینید که عکس رو واسه من چیکار کرده؟ اووردتش. میبینید عکس رو روبروی این آوردن. حالا میخوام عکس رو بفرستمش پایینش، چیکار میکنم؟ یه تگ دیگه ای داریم به اسم PR، درسته؟ الان انگار یه اینتر زد اومد خط بعد این و یه بیار و بعدش عکس هم. خیلی مهمه که عکسمون، حالا برای تمرین فعلا شما اینو یاد بگیرید، عکستون کنار index.html باشه. اگه من بیام اینجا فولدر درست کنم و اینجا تست بندازم و عکسونو بندازم این تو، حالا اینو تغییر ندادم، اینو تست کنم، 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 اینو ت
عکس لود نمیشه و این شکلی خراب میاد. برای اینکه این خراب بشه مثلا ممکنه سرعت کم باشه یا فایل گم بشه یا هر اتفاق دیگه، میایم یه آلت مینویسیم، یعنی آلترناتیو. مثلا یه توضیح میدیم که the shirt image، این عکس یه تیشرت و رفرشش کنم، میبینیم اگه عکس لود نشه میاد این آلترناتیو رو به من نشون میده. حالا این ایمیج دو تا اتریبیوت دیگه داره. اتریبیوت چیه؟ به هر کدوم از این المان هایی که در واقع مشخصه هستن بهشون میگن اتریبیوت. به این میگن تگ، به این میگن اتریبیوت، به این میگن تگ، به این میگن اتریبیوت. بعد یه دو تا اتریبیوت دیگه داره که خیلی توصیه نمی‌کنم برای ویتو هایت از این استفاده کنیم، بیشتر برای بحث سئو از این ویتو هایت استفاده میشه. میام مثلا میگیم 100 پیکسل و هایتش مثلا 200 پیکسل و نکته‌ای که هست بعد میام آدرس اینم چیکار کنیم؟ درستش کنیم. آدرس دی چجوری شده؟ الان ما این و این توی فولدرم ولی عکسمون توی فولدر تسته. خب بعد بیام آدرس دیشو بیام بگم چی؟ فولدر تست my picture.web، یعنی این کنار اینه فولدر تست رو میبینه دیگه، این فولدر تست، بعد داخلش این فولدره. من اینو سیو میکنم، همونطور که میبینید اینجا چیز شده. حالا اینسپکت من چه کمکی میکنه؟ الان اینجا کدام هی نمیتونم بیام اینجا بگم 105 سیو، نه خوب نشد، 110 رفرش کنم، نه خوب نشد. میام چیکار میکنم؟ این کمک منو به من نمیشه. میام مثلا میگم 140، خب نه جا داره، مثلا میگم 150، خوب نشد. مثلا میگم 170، هی خوب شد. حالا این عددی که میخوام باید بیام تو کدم اعمال کنم. اگه اعمال نکنم اینجا رفرشش کنم دوباره برمیگرده. این فقط یه فضای موقته. میام اینجا 170 سیو میکنم، رفرش و تغییراتم سیو میشه. اینم از چی؟ تگ در واقع ایمیج. و این حالا کلیات HTML، یعنی شما هر سایتی HTML رو که ببینید، گفتم فارغ از فونتش و جزئیات رنگی و اینجور داستانا، میبینید که همه سایت ها یا عکسن یا متنن. اگه اینو برداریم سایت هیچی نداره. پس ما الان تیکه های در واقع لگومون رو داریم، با این تیکه های لگو میتونیم چیکار کنیم؟ بازی کنیم و اون چیز نقشه‌ای که با ما میدن رو چیکار کنیم؟ بسازیم. یه تگ دیگه هم هست که بخوام بهتون در واقع یادش بدم. در واقع اینا تگ‌های کانتینر یا بوردری هستن، یعنی خیلی خودشون قاعدتاً متن و محتوا میتونن نداشته باشن. به طور مثال اینجا رو می‌بینید 1 2 3 4 5 6 تا منو هست، ولی همینا توی یه باکس نامرئی ان دیگه. همه‌شو فکر کنید توی جعبه شیشه‌ای ان که اون جعبه شیشه‌ای خودش دیده نمیشه، ولی همه اینا کنار هم هستن که اون باکس رو ما اسمشو میذاریم چی؟ بهش میگیم دیو. حالا به معنی دیوایدر یا هر چیزی میتونه باشه که این تگا میتونن به صورت پرنت چایلد، یعنی فرزند و والد قرار بگیرن. به چه شکل؟ معمولا ما هر چیزی که فرزند یکی فرو رفتگی ایجاد می‌کنه، کد خاناتر بشه. می‌دونیم اینا فرزند این یکی دیرن. این در واقع چیکار میکنه؟ همون مستطیل یا مربعی که کشیدیمه. من اینو سیو میکنم. خیلی الان میبینید تغییری تو کد تو ظاهر ما داده نشد، ولی بعدا من میتونم چیکار کنم؟ دوباره بیام به این ویتو هایت بدم و حالا باید برسیم CSS، میتونم چیکار کنم؟ حوزه و اسکوپ اینا رو با هم چیکار کنم؟ مشخص کنم.
ولی با HTMLش تو خیلی از بروزرها اینجوری کار نمیکنه. بعد بیایم چیکار کنیم؟ با در واقع CSS این تغییرات رو بدیم. این کار خیلی کار ریکامنددی نیست که ما بخوایم داخل تگ بیت هایت رو بدیم. این از کلیات HTML. اوکی. حالا این المان هایی بودن که به ما اطلاعات نشون میدادن. حالا اگه ما بخوایم اطلاعاتی رو سمت سرور بفرستیم بعد چیکار بکنیم؟ یعنی مثلا می‌خوایم یه فرمی داشته باشیم، نام خانوادگی و شناسنامه بنویسیم و توی جای ثبت نام کنیم. حالا جای ثبت نام کنیم چه اتفاقی میفته اونا تو جلسات بعدی بهش میرسیم. ولی می‌خوایم اون جایی که ورودی بگیریم بحث فرم هاست. یعنی مثلا ممکنه بخوایم یه فیلدی ما بگیم تکست باکس، یه فیلد تکست داشته باشیم که متن بگیریم، یا بخوایم یه چند گزینه‌ای داشته باشیم، یا بخوایم از بین چند گزینه مثلا یه حالت بگیم دراپ داون داشته باشیم بیاد حالتش رو انتخاب کنه، یا نه مثلا چند تا گزینه بخوایم با هم انتخاب بکنیم. یعنی اینا یا یکی از اینا رو شما میتونید انتخاب کنید، ولی این آپشنال اکسترا چند تاست. مثلا می‌خواید هم اینو انتخاب کنید هم اینو، به اینا میگیم چک باکس. حالا میدونید باز بهتون میگم. و یه توضیحات میخواید بیارید، میاد اینجا در واقع تکست باز میگه و اینجوری دکمه میخواد که بگه اوکی حالا اوردر منو بفرست. اینا بهش میگن المان های تعاملی در واقع سایت. شما توی سایت معمولی هم که برید ببینیم، مثلا اینجا الان میخوام یه چیزی تایپ کنم بیام، مثلا لپتاپ، بس اینو یه چیزی تایپ کردم، مابعضاش واسه من چیکار کرد؟ کاتگوری‌ها و محصولاتی که داشت رو واسه من آورده. بعد مثلا اینجا یه دکمه است که من روش کلیک میکنم، میرم اینجا چیکار میکنم؟ ثبت نام یا ورود انجام میدم. پس این فرم ها جایی که ما میخوایم چیکار کنیم؟ در واقع اطلاعات وارد بکنیم. مثلا میگیم ثبت سفارش. مثلا اینجا من یه میخوام چت پشتیبانی داشته باشم. حالا ممکنه بگی اینا کدوم المان است، میدونم بهش میرسیم. برای اینکه کلا میخوایم المان های در واقع فرم داشته باشیم، بعد توی تگ فرم المان ها رو بیایم وارد بکنیم. مثلا الان میام یه دونه تکست باکس میخوام وارد کنیم، تایپش هم میذاریم این چیزی که به ما میده. الان مثلا تکست اینجا واسه من چیکار کرده؟ یه چیزی رو آورده میتونم توش تایپ بکنم. حالا میایم حالت مختلف و اتریبیوت مختلف اینو بهش در واقع میدیم. بذارید ببینم چی چیزایی رو براتون بیارم. یه دونه مثلا لیبل رو بیارم. اینو در واقع چیکار کرد؟ روبروش میتونه باشه. میتونیم اینجا یه دونه گفتیم تگ بی آر بزنیم، بریک لاین، که بره خط بعدی فرست نیم. حالا باز همینا میایم چیکار میکنیم؟ برای لاست نیم هم میذاریم. یه بی آر دیگه اینجا میزنیم که اینش هم بره خط بعدی. و وقتی فرم رو پر کردیم میخوایم یه دکمه هم داشته باشیم که در واقع این فرم رو به قولی سابمیت کنیم یا ارسالش کنیم که آقا این فرم پر شد. اینپوتی از جنس سابمیت معنا دکمه است. حالا مثلا اینو نشونتون بدم. دکمه سابمیت رو میبینید داره و اسمش مثلا میتونیم بذاریم ثبت
دیدید اینجا دروازش عوض شد. دوره میزنم بیاد به خط بعدی بهتر بشه. اینا برای فیلای در واقع حالا تکستن که من میتونم هر چیزی توشون وارد بکنم. بعد فقط میتونم یه فیل دیگه برای سنم بذارم. حالا این اینپوت ها و فرم هم جزئیات داره و هم میتونی باش خیلی محدودیت ها و در واقع کار مختلف بکنی. به طور مثال مثلا اینجا اجو از جنس تکست دیگه میتونیم بیایم نامبرش کنیم و اینجا دیگه نمیتونیم حروف بنویسیم. اینجا فقط میتونیم چیکار کنیم؟ عدد بذاریم و این یه جور کاربر رو کنترل میکنه که یه وقت دیتا اشتباهی وارد نکنه. حالا برای اینپوت ولیدیشن یا چک کردن داده هایی که کاربر مثل خیلی راه ها هست و حالا در آینده بهش میرسیم، ولی اینا در واقع به ما یکم کمک میکنه. یا اگه جایی که مثلا میخوایم پسورد داشته باشیم میایم اینجا یه جنسی داریم مثل پسورد، هر چی که تایپ میکنیم به صورت ستاره دار میاد نشون میده که از جنس پسورد و اینجا شد عدد، اینم از این، اینم از این. بعد یه چیزی که خیلی خیلی مهمه، هر کدوم این تگا تا الان ما ایجاد کردیم و توی HTML دارن کار میکنن، ولی ما بعداً به اینا میخوایم رفرنس بدیم، دیتاشون رو تغییر بدیم یا مثلا اگر اتفاقی براشون افتاد کاری انجام بدیم. دو تا مبحث داریم، یکی به اسم ID، یکی به اسم کلاس. ID مثل شماره شناسنامه میمونه، مثل نام هر شخص میمونه. مثلا میگیم ID اسم براش میذاریم، این چیه؟ مثلا میگیم فرست نیم. میگیم این چیزی نیست که دیده بشه، ولی بعدن که بخوایم با این در واقع دیتاشو بفرستیم سمت سرور یا فرم رو سابمیت بکنیم، این آیدی خیلی مهمه. و اینجا مثلا میام چیکار میکنیم؟ اسم اینو میذارم لسنه، این هم میذارم age. بعد یه چیزی هم داریم به اسم کلاس. آیدی با کلاس چه فرقی داره؟ آیدی یونیکه، مثل شماره شناسنامه میمونه. هر کسی باید شماره شناسنامه خودش داشته باشه. یعنی شما اگه اینجا فرست نیم داری، اینم بیای فرست نیم بکنی، به خطا میخوره برنامه. بعداً یه بخشش کار میکنه، یه بخشش کار نمیکنه، باید به ارور عجیب غریب میخوره. ولی یه خاصیتیه، مثلا میخوای به همشون یه فاصله‌ای بدی، یه مشخصاتی بدی یا حالا بعداً باش کار بکنی، حالا تو CSS بیشتر بهش میرسیم. بحث کلاسه. کلاس مثل نام خانواده یا مثلا خانواده فلان، رنگ پوستشون همشون این شکلیه، یعنی تو ژنتیکشون تعریف شده. پس اگر شما توی کلاس یه ویژگی رو بعداً تعریف کنید، برای هر فیلد یا هر سکشنی که اون کلاس رو داره، اون اتریبیوت رو در واقع میگیره. که هیچ مشکلی هم نداره همه اینا تکراری داشته باشنش. و توی باز CSS من آیدی کلاس رو توضیح میدم که به چه درد اون میخوره و چه کارایی باش قراره بکنیم. اینم از بحث یه فرم ساده در واقع HTML. بعد